سلام درود هموطنان عزیز، خدا کنه که جور صحتمند و لباس عافیت به تن داشته باشین. رضا حسینی هستم، بازم در خدمت شما هستم. ما امروز در منطقه وایسنزی شهر برلین و کشور آلمان قرار داریم. آمدیم به دفتر انجمن اتحاد برلین و این دفتر این انجمن چند سال است افتتاح شده و چه امکانات هموطنان ما پیشکش میکنه و کسایی که تازه آمدن. بیشتر با خود آقای سلطان اکبری معرفی میشه، ما رو بیننده باشین. تشکر. سلام، خسته نباشید آقای اکبری. سلامت باشی. علیکم السلام. کامرای ما در خدمت شما است. زنده باشی. آقای اکبری، سوال ما است که چند وقت است که انجمن در اتحاد افتتاح شده؟ دفتر اتحاد از در واقع اگر مثلا از انجمن باشه از سال 2018 و این سو انجمن هستیم و از سپتامبر 2018 و این سو در برلین به عنوان یک انجمن رسمی هستیم. دفتر اگر بگویی دفتر تقریبا 2 سال میشه که ما به دفتر هستیم، وارد 2 سالگی شده و اینجا خدمات ارائه میکنیم. چند نفر پرسنل اینجا فعالیت میکنه، کار میکنه؟ نمیتونیم دقیق رو بگوییم به خاطر از اینکه کارمند اصلیش که حساب کنیم، مثلا کسایی که حقوق بگیرن انواع مختلف داره. ما مثلا حقوق بگیر کارمند اصلی که به حساب کنیم جاب یا فول سایت کار میکنه 3 نفر، ولی کسایی که گاه پول میگیره و کارهای انجام میده بیشتر از 11 نفر. و در هفته یا در ماه چند نفر اینجا مراجعه میکنه و اینا چه مشکلاتی دارن؟ ما برنامه‌های متعدد و متفاوتی داریم. اگر روزای فعلا که روزای جمعه برنامه مشاوره انجام میشه که شما مشاهد بودید، حداقل 10 نفر 11 نفر به هر روز درست اینجا مراجعه میکنن فقط به خاطر مشاوره. در غیر از او ما اینجا کورس زبان مادری داریم برای طفلا، برنامه جوان‌ها داریم، برنامه مردا داریم، برنامه مخصوص خانم ها داریم، برنامه‌های متفاوتی داریم. در غیر از او عید و جشن و گپا اونایش حساب کنیم. ما مثلا عید هم داشتیم که به برنامه عید تنها به یک برنامه عیدش بالای 470 نفر مراجعه کننده داشتیم. تشکر، بسیار عالی. زنده باشید. اگر کدام پیامی داری به کامل ما در خدمت است. زنده باشید. پیام خاص که نداریم. دفتر اتحاد آدرس هم دوستان میدانن. صفحه فیسبوک، صفحه اینستاگرام، تلگرام و توییتر ما به همه جا فعال هستیم. فعالیت هایی که میکنیم دوستان میتونن فعالیت ها خدمات برای همه مفت است. هر کس میتونه مراجعه بکنه. نامه خواندن، نامه نوشتن، کسی که دریافت دنبال وکیل باشه، دنبال کدام کورسی آوزبیلدونگ یا هر چیزی، هر خدماتی که نیاز است، برنامه خانم ها میتونه استفاده بکنه، اشتراک بکنه. و برنامه مردا تنها مردا، برنامه جوانا مختلط است، چه مرد چه زن، یعنی دخترای جوان، بچهای جوان با هم برنامه دارن، هر جا میرن. در این حال با کورس زبان مادری هر کسی کودک یا طفل داشته باشه که بخواد زبان مادری یا زبان فارسی دری رو یاد بگیره، اینجا این خدمات همیشه در اختیار دوستا و عزیزان هست، میتونن استفاده کنن. اوکی، تشکر، سلامت باشید. زنده باشید.